سلام به همه دوستان و همراهان عزیزم. امیدوارم در زندگیتون رد پای خداوند رو احساس کنید و بدونید برای شاد بودن آدم‌های شاد داشته هاشون رو میبینن و آدم‌های افسرده چیزهایی که ندارن رو میبینن. پس یاد بگیرید که قدر داشته هاتون رو بدونید و شکرگزارش باشید. با هم آماده میشیم برای گرفتن فال امروز. هر نیتی که در ذهنتون دارید، نیت کاری، احساسی، تحصیلی، ازدواج، هر نیتی که دارید انجام بدید. تا چند ثانیه دیگه میریم سراغ دیوان و من مثل همیشه غزل و تفسیرش رو براتون میخونم. خب دوستان، اگر نیت هاتون رو انجام دادین با هم ببینیم حافظ امروز چه توصیه‌ای برای ما دارن. ای که در کشتن ما هیچ مدارا نکنی، سود و سرمایه بسوزی و محابا نکنی. دردمندان بلا زهر هلاهل دارند، قصد این قوم خطا باشد آن تا نکنی. رنج ما را که توان برد به یک گوشه چشم، شرط انصاف نباشد که مداوا نکنی. دیده ما چو به امید تو دریاست، چرا به تفرج گذری بر لب دریا نکنی. نقل هر جور که از خلق کریمت کردند، قول صاحب غرضان است تو آنها نکنی. بر تو گر جلوه کند شاهد ما ای زاهد، از خدا جز می و معشوق تمنا نکنی. حافظا سجده به ابروی چو محرابش بر، که دعایی ز سر صدق جز آنجا نکنی. خب دوستان، بعد بگم این غزل رو حافظ زمانی که اختلاف سلیقه ایشون با شاه شجاع به اوج خودش رسیده بود سروده و در واقع حافظ در پی دلجویی از شاه شجاع هست و برخی از مفسران بعضی از ابیات این غزل رو به صورت عرفانی تفسیر کردن. حافظ میگه ای یار که در عاشق کشی گذشت نداری و از نابود کردن سرمایه و سودت پروایی نداری، از مبتلایان به مصیبت بر حذر باش که اونها سم کشنده دارن. اما در تفسیر این غزل حافظ در واقع شما رو نصیحت میکنه که در تصمیم گیری های مهمتون شتاب زده و با عجله عمل نکنید. اگر از دستتون کمکی برمیاد نسبت به دیگران هیچ وقت دریغ نکنید و مهمترین نکته این که به کسانی که سخنچینی میکنن، حرف اینور و اونور میبرن، پشت سر بقیه صحبت میکنن اهمیت ندید و تلاش بیشتری بکنید و در برابر مشکلات تسلیم نشید. سعی کنید برای رسیدن به اهدافتون برنامه ریزی بکنید و ناامیدی رو از خودتون دور بکنید. در مورد مسئله یا مشکلی که براتون پیش اومده حافظ میگه گره مشکلات شما به دست کسی باز میشه که افراد بدخواه و در واقع غرض ورزان پشت سر این شخص زیاد بدگویی میکنن و در واقع این افراد مانع ایجاد ارتباط بین شما و اون شخص میشن. اگر سوء تفاهمی برای شما به وجود آوردن در مورد این شخصی که میدونید گره کار شما به دست ایشون باز میشه، بهتره با جسارت و صداقت جلو برید، حرف دلتون رو بزنید و سعی کنید این سوء تفاهم هایی که به وجود اومده رو حل بکنید. در مورد نیتتون حافظ میگه نیتی که دارید با کمی خلاقیت، با کمی فکر و اراده قابل اجرا هست، پس لازمه که فعالیت بیشتری از خودتون داشته باشید و از افرادی که فکر میکنید میتونن خلاقیت داشته باشن، میتونن بهتون کمک کنن استفاده بکنید.
حافظ میگه شما فردی هستید که خیلی زود صمیمی میشید، ارتباط میگیرید با اطرافیانتون و در واقع یک خصلت نودوستی و بشردوستانه دارید. همیشه به فکر کمک به دیگران هستید، سعی میکنید اصلاح بکنید روابطی که مشکل دار هست رو و به همین دلیل هم دو نوع زندگی دارید. یه زندگی برای مردم و یک زندگی هم به خاطر خودتون و برای خودتون. و این در واقع از قلب رئوف شما میاد که دوست دارید علاوه بر این که به خودتون و اهدافتون فکر میکنید و کمک میکنید، اون حس انسان دوستانه شما رو حرکت میده به سمت این که به بقیه هم کمک رسانی داشته باشید. حافظ میگه یه خصلتی که دارید و شاید نقطه منفی وجود شما باشه اینه که خیلی اوقات کار امروز رو به فردا موکول میکنید و خیلی جدی نمیگیرید بعضی از مسائل رو، در صورتی که در مورد هدفی که دارید و در مورد نیتتون با یک مقداری جدی تر باشید و کارهاتون رو طبق برنامه‌ریزی هاتون پیش ببرید. هر کاری رو در روز خاص خودش انجام بدید. حافظ میگه از اونجایی که روزی هر کسی رو خداوند براش مقدر میکنه، خیلی اوقات تلاش بیش از حد برای کسب مال دنیا حاصلی جز غم و غصه برای شما نداره. و همونطور که قبل از شروع غزل گفته شد، انسان‌های شاد افرادی هستن که قدر داشته‌هاشون رو میدونن و اونها رو میبینن. پس از نعمت‌هایی که خداوند در اختیارتون قرار داده لذت ببرید، قانع باشید و بدونید میتونید زیباترین و بهترین زندگی رو برای خودتون بسازید. از تقدیر و سرنوشت نمیشه فرار کرد، پس بهتره گله و شکایت رو کنار بذارید، چون این گله و شکایت شما از افراد، از روزگار و زندگی فقط باعث افسردگی و تنها تر شدن شما میشه. رفته رفته همه از شما فاصله میگیرن چون دائم در حال گله و شکایت هستید. اما در عین حال به تلاشتون ادامه بدید و کارهاتون رو پیش ببرید. ظاهراً از کسی رنجیده خاطر هستید، اما باید بدونید در مورد اتفاقی که افتاده اون شخص بی تقصیره. شما خیلی بیش از اندازه حساس شدید و در واقع یک طوری رفتار میکنید که انگار خودتون رو گم کردید. علتش هم اضطراب، استرس و پریشانی بیش از حد شما هست، وسواس بیش از حد شما هست که باعث ایجاد این حال در شما شده. و خیلی از اوقات علت این اتفاق هم به خاطر احساس مسئولیت زیادی هست که شما دارید، نگرانی های زیادی که دارید. بهتره یک مقداری به خودتون، به اعصابتون مسلط باشید و همونطور که گفته شد خیلی از مسائل رو به دست تقدیر و سرنوشت بسپارید تا بتونید راحت‌تر مسائل رو بپذیرید و باهاش کنار بیایید. در بیت آخرم که گفته حافظا سجده به ابروی چو محرابش بر، که دعایی ز سر صدق جز آنجا نکنیم. ای حافظ در برابر ابروی محرابوار و هلالی محبوب تعظیم و سجده کن، چون در جای غیر از اونجا نمیتونی از سر صدق و درستی دعا بکنید. اگر نظری دارید نظرتون رو ادا بکنید، به خدا توکل بکنید، چون خداوند تنها کسی هست که از عاقبت کارها آگاه هست و قطعاً در تمام مراحل به ما کمک میکنه و بد بندگانش رو نمیخواد. شاید اتفاقاتی در زندگی ما بیفته که باب میل ما نباشه، اما این ما هستیم که از سر اون اتفاقات مطلع نیستیم و بهتره خودمون رو به دست تصمیمات خداوند بسپاریم. دوستان عزیزم ازتون ممنونم که امروز هم وقتتون رو در اختیار من گذاشتید و با من همراه بودید. مثل همیشه لازم میدونم سپاسگزاری و قدردانی خودم رو
به همه شما عزیزان که وفادارانه از من و این کانال حمایت میکنید ابراز کنم. ممنونم که با لایک ها و کامنت های زیبا و انگیزه بخشتون برای ادامه راه و برای ادامه این مسیر به من انرژی مثبت میدید. ازتون ممنونم و به خدای بزرگ میسپارمتون.